قصه عشق و تقدیر. زندگی گاهی قصه ای را می نویسه که هیچ کس انتظارش را نداره. قصه ای که با عشق آغاز میشه و با درد ادامه مییابه و با صبر معنا پیدا میکنه. سلام، وقت همه‌تون بخیر. خدا کنه که همه‌تون خوب و صحتمند و سرحال باشین. خوش آمدین به چینل خودتان، چینل قصه های پنهان. دوستای عزیز، در این ویدیو هم یک داستان خیلی زیبا را میخوام براتون بخوانش بگیرم. اگر از دوستان خوشتان آمد، صفحه ما را سابسکرایب بکنین، ویدیوهای ما را لایک بکنین و کامنت های مقبولتان را هم در کامنت با ما شریک بسازین. من دختری بودم غرق در دنیای خودم. 17 ساله بودم که مکتب را ختم کردم. بی خیال از دنیا و هر چه در آن بود. اما تقدیر چیز دیگری را برام نوشته کرد. در همان روزها از طریق خانم برادرم، پسر 32 ساله که در همان کوچه زندگی میکرد اما هیچ وقت او را ندیده بودم، به خواستگاریم آمد. بعد از مدتی نامزدی ما صورت گرفت و 2 ماه بعد با او ازدواج کردم. زندگی با او برایم پر از خوشی بود، پر از عشق. هیچ شبی از هم جدا نبودیم. حتی روزهایی که خانه مادرم میرفتم، نه او طاقت دوری مرا داشت و نه من طاقت دوری او را، و بدون او نمیتونستم. 30 سال از زندگی زیبای ما گذشت و خداوند به ما یک دخترک هدیه داد. اما زندگی همیشه به دلخواه ما پیش نمیرفت. دخترم تنها 1.5 سال داشت که دنیا روی سرم خراب شد. شوهرم را از دست دادم. یک حادثه ناگهانی، در حالی که من در بازار بودم و از هیچ چیز خبر نداشتم. وقتی برگشتم دیدم خانه و کوچه پر از همسایه هاست. همه با چهره های نگران او را به شفاخانه انتقال داده بودند. هیچ کس چیزی به من نمی گفت. همه امیدواری می دادن که خوب میشه. اما من می دانستم که بدترین خبر زندگیم دراست. 6 روز در شفاخانه بستری بودم. من در هر لحظه منتظر خبر خوب بودم. منتظری بودم که بگویند چشم باز کرد، خوب شد، به خانه برمیگرده. اما آن صبح تلخ رسید. هنوز بیخبر بودم. میخواستم همراه دخترم به شفاخانه برم که برادر شوهرم با چشمان اشک‌آلود وارد خانه شد. فقط یک نگاه کافی بود که بفهمم فاجعه رخ داده. من دیگه چیزی نفهمیدم. فقط فریاد میزدم، خدایا چه گناهی کرده بودم که این درد را برام دادی. 1 سال گذشت. 1 سال پر از بی‌طاقتی، پر از اشک، پر از شب‌های تنهایی. دخترم هر لحظه پدرش را یاد میکرد. اسمش را صدا میزد. گل جوانیم پرپر شد. 20 ساله بودم که عشق ابدیم را از دست دادم و در دنیای پر از تنهایی و غم غرق شدم. 30 سال بعد دردهای زیادی را تحمل کردم. اما سرنوشتم هنوز آرام نگرفته بود. برادر شوهرم از من خواست که با او ازدواج کنم. گفت اگه نکنم دخترم را از من میگیرن. جنگیدم، تلاش کردم، اما نتونستم راهی پیدا کنم. ناچار قبول کردم و با او ازدواج کردم. حال از او هم یک طفل دارم، اما هنوز آن زندگی گذشته در دلم زنده است. شوهرم دوستم داره، همراهیم است، اما هیچ وقت جای عشق اولم را نمیگیره. زندگی سخت میگذره، پر از درد و دلتنگی. اما با همه این موارد خدا را شکر میکنم. این قصه زندگی ما بود. قصه ای که با عشق آغاز شد و با غم ادامه یافت و با صبر معنا گرفت. تشکر از همراهیتان تا این لحظات. به خاطر حمایت از ما صفحه قصه های پنهان را سابسکرایب بکنین، ویدیوهای ما را لایک بکنین و کامنت های مقبولتان را هم در کامنت با ما شریک بسازین. و همچنین اگر داستان های واقعی دارین میتونین به صفحه فیسبوک ما روان بکنین تا براتان بخوانش بگیرم. تشکر.